سال 1998 بود که یک خبر مثل بمب در دنیا منفجر شد و تمام تیترهای اول رو غرق کرد. جورج مایکل، سوپر استار محبوب موسیقی پاپ، در یک توالت عمومی بازداشت شد. اتهام اون تکان دهنده بود، رفتار ناشایست در ملأ عام. این اتفاق نه تنها تیتر مجلات زرد شد، بلکه رازی که جورج سالها با چنگ و دندون پنهان کرده بود رو فاش کرد. حالا تمام دنیا میدونستن که اون یک همجنسگراست. George, are you gay? Am I gay? It's a pretty direct first question. I've never said no, I've never said yes. پشت اون چهره سوپر استار ثروتمند و خوشتیپ مردی زندگی میکرد که در تاریکی تنهایی و افسردگی دست و پا میزد. این تازه اول ماجرا بود. سالهای بعد نام اون به جای جدول‌های موسیقی در گزارش‌های پلیس دیده میشد. جورج مایکل بارها در حالت بیهوشی در پشت فرمون پیدا شد. اون تصادفات عجیبی میکرد و حتی کارش به زندان کشید. اما سوال اصلی اینجاست، چه چیزی باعث شد نابغه‌ای که دنیای موسیقی رو متحول کرد به این مرز از نابودی برسه؟ چرا جورج مایکل خودش رو از ماشین در حال حرکت بیرون انداخت؟ علت اینکه اعتیادش روز به روز سنگین‌تر میشد چی بود؟ و چه اتفاقی افتاد که این خواننده با ماشین وارد یک فروشگاه شد و مدتی رو در زندان گذروند؟ سلام، آرش هستم و امروز قرار بریم سراغ زندگی جورج مایکل، نابغه‌ای که با صداش جهان رو عاشق کرد اما خودش غرق در تنهایی، افسردگی و اعتیاد بود. قبل از اینکه ویدیو رو شروع بکنیم لایک، کامنت، سابسکرایب فراموش نشه. خانم ها، آقایان، این شما و این هم جورج مایکل. داستان زندگی جورج مایکل از 25 ژوئن سال 1963 در شمال لندن شروع شد. نام اصلی اون جورجیوس کریاکوس پانایوتو بود. اون کوچکترین فرزند خانواده بود و دو خواهر بزرگتر به نامهای ملانی و یودا داشت. پدرش کریاکوس که به اون جک هم میگفتن، یک مهاجر قبرسی یونانی بود که با سخت کوشی یک رستوران راه انداخته بود. مادرش لزلی آنگولد یک رقصنده انگلیسی بود که برخلاف پدر سختگیرش همیشه سعی میکرد از بچه‌ها حمایت کنه. اگر به عکس‌های اون دوران جورج نگاه کنید اصلا نمیتونید باور کنید که این همون سوپر استار معروفه. اون در کودکی موهای فر و نامرتب داشت، پسری خجالتی بود و یک عینک ضخیم به چشم می‌زد. اون خودش بعدها در مصاحبه اعتراف کرد که احساس می‌کرد زشت‌ترین پسر مدرسه است. اما در همین دوران نوجوانی جورج با یک چالش درونی بزرگ هم روبرو شد. اون کم کم فهمید که گرایش جنسیش با بقیه همسن و سالهای خودش متفاوته. اما در یک خانواده سنتی یونانی حرف زدن از این موضوع غیر ممکن بود. جورج فهمید اگر میخواد در دنیای واقعی پذیرفته بشه باید یک نقاب برای خودش بسازه، یک شخصیت جدید که همه عاشقش بشن. همه چیز در 12 سالگی تغییر کرد. یعنی روزی که جورج در مدرسه با پسری به نام اندرو ریجلی آشنا شد. اندرو دقیقاً برعکس جورج بود، خوشتیپ، پر انرژی و بمب اعتماد به نفس. اندرو شد فرشته نجات. اون بودش که به جورج یاد داد چجوری لباس بپوشه، خجالتی بودن رو کنار بذاره و حتی همین تغییر نام هم ایدش از همین دوستی شروع شد. اندرو بهش فهموند که دنیا هیچ وقت نام سخت و طولانی جورجیوس کریاکوس پانایوتو رو فریاد نمیزنه. پس وقتش بود که اون نام یونانی بمیره و جورج مایکل متولد بشه. در واقع جورج مایکل ساخته شد تا اون پسر خجالتی و ترسو رو برای همیشه از چشم دنیا مخفی کنه. جورج و اندرو با هم عهد بستن که هر طور که شده یک ستاره بشن. و این شروع مسیری بود که از یک اتاق کوچیک شروع شد و خیلی زود به بزرگترین استیج های جهان رسید. جورج حالا آماده بود تا به دنیا همون کسی رو نشون بده که دوست داشتن ببینن، نه اون کسی که واقعا بود.
بچه‌ها قبل از اینکه ویدیو رو ادامه بدیم ممنون میشم از من و این کانال حمایت بکنید. من قدردان لطف و محبت‌های شما هستم و واقعا کامنت هاتون چه مثبتش چه منفیش برای من بسیار ارزشمنده. قلب داداشید. بریم ادامه ویدیو. عشق جورج به موسیقی ریشه در خونه‌ای داشت که دو دنیای کاملا متفاوت در اون در جریان بود. از یک طرف مادرش لزلی که خودش رقصنده بود و جورج رو تشویق میکرد تا رویاش رو دنبال کنه. لزلی گوش جورج رو با جادوی موسیقی ساول و موتاون آشنا کرد. ملودی هایی که از دل سیاه‌پوستان آمریکا می اومد و جورج نوجوان ساعتها با اونها تمرین می کرد تا یاد بگیره چطور با تمام روحش آواز بخونه. اما در مقابل مادر سد محکمی به نام پدر وجود داشت. جک مردی سنتی و سختگیر بود که موسیقی رو وقت تلف کردن میدونست. اون مدام به جورج میگفت تو نه قیافه داری نه استعداد، پس برو دنبال یک کار واقعی. این حرفها مثل یک شلاقی بود که به روح جورج برخورد میکرد، اما همزمان یک شعله‌ای هم درونش روشن بود که بهش میگفت باید به پدرت ثابت بکنی که سخت در اشتباهه. اما این تحقیرها جورج رو ناامید نکرد و اون با تمام پسندازهای کمش یک گیتار دست دوم خرید. جالب بدونید جورج در زندگی روزمره چپ دست بود، اما چون پول خرید گیتار مخصوص چپ دست ها رو نداشت با همون گیتار معمولی و با دست راست شروع به تمرین کرد. اون ساعتها در تنهایی با انگشت‌هایی که از شدت تمرین زخمی شده بود یاد گرفت که چطور از یک تکه چوب کهنه ملودی‌هایی بیرون بکشه که بعدها دنیا رو تکون داد. جورج ساعتها در تنهایی تو اتاقش می نشست و خودش رو مجبور می کرد که مثل یک راست دست گیتار بزنه. همین لجاجت و تمرین‌های طاقت فرسا از اون عجوبه‌ای ساخت که سالها بعد وقتی به استادیوم میرفت دیگه به نوازنده احتیاجی نداشت. اون خودش پشت درامز، بیس، کیبورد و گیتار می نشست و تمام سازهای آلبوم‌های شاهکارش رو به تنهایی می نواخت. جورج که حالا تشنه دیده شدن بود تصمیم گرفت با بزرگترین ترس زندگیش روبرو بشه و اون هم ساز زدن و آواز خوندن در مقابل چشمان مردم بود. اون گیتارش رو برداشت و به همراه اندرو به ایستگاه‌های مترو لندن رفت. اونها ساعتها آهنگ‌های گروه کوین رو برای رهگذرهایی که با عجله رد می‌شدند می‌خوندند. این کار باعث شد ترس جورج از نگاه مردم بریزه و دوم اینکه با اون پولهایی که مردم بهشون کمک میکردن تونستن پول اجاره یک استودیو برای ضبط اولین آهنگهای خودشون رو جور کنن. در سال 1979 جورج 16 ساله به همراه اندرو و چند تا از دوستاش اولین قدمهاشون رو در موسیقی برداشتن. اونها در این سال گروهی به نام اگزیکیوتیو رو راه اندازی کردن. سبک کارشون اسکا بود، یک موسیقی به شدت پر انرژی و ریتمیک که اون روزها توی بریتانیا حسابی طرفدار داشت. اما حقیقت تلخ این بود که هیچ کس به اونها اهمیت نمیداد. نه کنسرتی، نه پولی و نه حامی. گروه خیلی زود منحل شد. اما این شکست برای جورج یک درس بزرگ داشت. اون فهمید که اگه میخواد دیده بشه باید مسیرش رو از بقیه جدا کنه. اما این شکست نقطه شروع تولد یک اسطوره بود. اینجا بود که جورج فهمید باید از اون پیله خجالتی بودن و نام سخت یونانیش خارج بشه. اون اسمش رو به جورج مایکل تغییر داد، ظاهرش رو کاملا عوض کرد و به همراه اندرو تصمیم گرفتن یک گروه 2 نفره پاپ بسازن، گروهی به اسم وم. این گروه سبک موسیقی پاپ و دیسکو رو دنبال می‌کرد و آهنگ‌های شاد و پر انرژی می‌ساخت که دقیقاً همون فرمولی بود که باعث می‌شد بیشتر مورد توجه قرار بگیرن. اما این فقط شروع کار بود، چون بعدها زمانی که جورج به صورت انفرادی فعالیت می‌کرد وارد سبک‌های عمیق‌تری از موسیقی شد، مثل سول، آرنبی و جاز، تا نشون بده که آقا من تواناییم فقط به موسیقی پاپ محدود نمیشه.
اونها با یک ضبط صوت ارزون چند تا آهنگ دمو ضبط کردن و به هر دری زدن تا اینکه یک شرکت بسیار کوچیک باشون قرارداد بست. اما این قرارداد یک کلاهبرداری محض بود. اونها بابت فروش آهنگهاشون تقریبا هیچ پولی نمی گرفتن. ولی جورج اونقدر تشنه موفقیت بود که اصلا این چیزا براش مهم نبود. اون فقط میخواست صداش شنیده بشه، حتی به قیمت از دست دادن حق و حقوقش باشه. سال 1982 یک اتفاق تصادفی همه چی رو عوض کرد. برنامه معروف تلویزیونی تاپ آف د پاپس گروه وم رو به عنوان مهمون جایگزین توی لحظه آخر دعوت کرد. اجرای اون شبشون تاریخ ساز شد و فردای اون روز در تمام بریتانیا فقط درباره یک نفر صحبت می‌کردن و اون هم جورج مایکل بود. در بین سالهای 1982 تا 1986 گروه وم چندین ترانه پرفروش مثل بیدارم کن، قبل از اینکه بری و آخرین کریسمس رو روونه بازار کردن و این آهنگ‌ها اونها رو به ابرستاره تبدیل کرد. در همین دوران بودش که جورج مایکل شاهکار خودش رو منتشر کرد. در سال 1984 و در سن 21 سالگی جورج آهنگ کلس ویسپر یا نجوای بی‌پروا رو روونه بازار کرد. آهنگی که بعد از گذشت سالها قسمت ملودی ساکسیفونش رو همه به خوبی میشناسن. کننده اینجا بود که جورج و اندرو این آهنگ عمیق و عاشقانه رو زمانی نوشتن که فقط 17 سالشون بود و با اتوبوس به مدرسه میرفتن. اگرچه این آهنگ در زمان فعالیت گروه وم منتشر شد، اما در بسیاری از کشورها مثل بریتانیا به عنوان اولین تک آهنگ انفرادی جورج مایکل معرفی شد. تکنوازی ساکسیفون در ابتدای این آهنگ یکی از شناخته شده ترین ملودی ها در کل تاریخ موسیقیه. جالب بدونید جورج مایکل برای ضبط این بخش بسیار وسواس داشت و پیش از انتخاب نسخه نهایی از 10 نوازنده مختلف ساکسیفون امتحان گرفت تا دقیقاً همون صدایی که در ذهنش بود رو خلق کنه. این آهنگ در سال 1984 منتشر شد و در 25 کشور دنیا به رتبه اول پرفروشترین ها رسید. در آمریکا هم این آهنگ رتبه اول جدول بیلبورد رو از آن خودش کرد و به عنوان بهترین آهنگ سال در آمریکا انتخاب شد. جالب بدونید این ویدیو در یوتیوب نزدیک به 1,400,000,000 ویو خورده که یک عدد باور نکردنیه. از ترانه‌های بشار اون هر سال در ایام کریسمس از بسیاری از شبکه‌های رادیویی به گوش میرسه. جورج مایکل در موسیقی استعداد بی‌نظیری داشت. در سال 1984 اون به همراه اندرو به خونه پدری جورج مایکل میرن و اونجا بود که ایده آهنگ آخرین کریسمس به ذهن جورج مایکل میرسه و میره توی اتاق کودکیش و در عرض 1 ساعت هم ملودی رو مینویسه و هم ترانه رو. اشعار و ملودی بسیاری از آهنگ‌های گروه وم توسط جورج نوشته شده بود و در سال 1985 برنده جایزه معتبر آیور نوبل رو به عنوان بهترین ترانه‌ساز سال دریافت کرد. اما جورج مایکل فقط به دنبال رقص و شادی نبود. اون با نبوغی که داشت کاری کرد که هیچ گروه غربی تا اون زمان جرأت انجامش رو نداشت. در سال 1985 در حالی که چین کشوری کاملا بسته و کمونیستی بود، جورج مایکل و گروهش اولین کنسرت تاریخ موسیقی پاپ رو در پکن اجرا کردند. این دیگه انقلاب فرهنگی نبود، یه جورایی زلزله فرهنگی بود. مردم چین که تا اون موقع فقط سرودهای دولتی دیده بودن، حالا با دیدن رقص‌ها و آهنگ‌های جورج مایکل واقعا شوکه شده بودن. اما پشت این زرق و برق و کنسرت‌های شلوغ، جورج مایکل در یک بنبست روحی گیر کرده بود. کمپانی‌های موسیقی از اون یک عروسک پاپ ساخته بودند که وظیفه‌اش فقط رقصیدن و دلبری برای دخترها بود.
اون مجبور بود گرایش جنسی خودش رو مخفی کنه و نقاب یک پسر خوشگذرون رو بزنه که اصلاً با واقعیت درونیش جور در نمی اومد. جورج بعدها اعتراف کرد که هر چقدر روی صحنه شادتر به نظر می رسید، در زندگی خصوصیش غمگین‌تر و افسرده‌تر بود، چون اون احساس می کرد مردم عاشق کسی هستن که اصلا واقعی نیست. سرانجام در سال 1986 و در سن 23 سالگی جورج تصمیمی گرفت که همه رو شوکه کرد. اون در اوج قدرت و محبوبیت به فعالیت گروه وم پایان داد. اون نمیخواست تا ابد به عنوان یک بت نوجوان پسند شناخته بشه که تاریخ انقضا داره. جورج میخواست به دنیا ثابت کنه که اون یک آهنگساز نابغه و یک هنرمند عمیقه که میتونه به تنهایی و بدون تکیه بر ظاهر فریبنده موسیقی جهان رو رهبری کنه. اون با یک کنسرت بزرگ در ورزشگاه ومبلی لندن با طرفدارانش خداحافظی کرد تا به سراغ بزرگترین قمار زندگیش بره، یعنی شروع فعالیت انفرادی و ساختن آلبوم جاودانه‌ای به نام ایمان. در سال 1987 مایکل اولین آلبوم انفرادی خودش رو با نام ایمان منتشر کرد که خیلی ها هنوز معتقدن اون آلبومش بهترین آلبوم زندگیش بود. جورج مایکل با عرضه این آلبوم بیش از همه سعی و امید داشت که اون وجهه و چهره پیشین خودش به عنوان عضوی از گروه وم و ثابت کنه که به عنوان آهنگساز و ترانه‌سرا حرفی جدی برای گفتن داره. اون در این آلبوم استایلش رو کاملا عوض کرد. شلوار جین پاره، کت چرمی، عینک آفتابی خلبانی و چکمه‌های گاوچرانی. این آلبوم نه تنها به موفقیت رسید بلکه یک انفجار هسته‌ای در عرصه موسیقی بود و جورج مایکل اکثر سازهای این آلبوم مثل گیتار بیس، گیتار، کیبورد و درامز رو خودش نواخت. آلبوم ایمان بیش از 25 میلیون نسخه فروخت و 4 آهنگ اون پشت سر هم در آمریکا شماره 1 شدن. در سال 2005 جورج مایکل در مستند جنجالی زندگیش به نام یک داستان متفاوت پرده از یک راز بزرگ برداشت. اون اعتراف کرد که در تمام سالهای اوج شهرتش یک هدف بزرگ در سر داشت. اون میخواست ثابت کنه که نه تنها دست کمی هم مایکل جکسون و مادونا نداره بلکه میتونه از اونها هم فراتر بره. جورج با صراحت گفته که تمام تلاشش رو کرده تا بتونه خودش رو به سطح این دو اسطوره برسونه و به یکی از بزرگترین خواننده های پاپ تبدیل بشه. جالب اینجاست که اون در دوره‌ای واقعا به این هدف هم رسید، زمانی که 4 آهنگ از آلبوم ایمان در هفته‌های مختلف در صدر جدول 100 آهنگ برتر مجله بیلبورد قرار گرفت. اتفاقی که تا اون زمان فقط مخصوص پادشاه موسیقی پاپ مایکل جکسون بود. جورج در همین مستند به یک نکته بسیار تلخ هم اشاره میکنه. اون گفت بعد از رسیدن به موفقیت متوجه شد که برای رقابت با این دو خواننده چقدر از خودش دور شده و این اول شدن بهای سنگینی براش داشته. جورج در این سالها تنها کسی بود که میتونست با مایکل جکسون رقابت کنه. اون حتی برنده جایزه گرمی برای آلبوم ایمان شد. اما این موفقیت عظیم بهای سنگینی داشت. جورج مایکل به قدری مشهور شده بود که دیگه زندگی شخصی براش وجود نداشت. هر جا میرفت هزاران نفر دنبالش بودن. خودش در مصاحبه‌ای گفت من به چیزی رسیدم که آرزوی هر کسیه، اما حالم از خودم به هم میخوره. فشار شهرت و از اون بدتر مخفی کردن گرایش جنسیش جورج رو تا مرز فروپاشی برد. اون از بت بودن و قضاوت شدن بر اساس چهرش خسته شده بود و تصمیم گرفت که دست به یک حرکت انتحاری بزنه. اون اعلام کرد که دیگه حاضر نیست عکسش روی جلد آلبوم باشه و حتی توی موزیک ویدیوهاش هم بازی نمیکنه. جورج میخواست دنیا فقط به صدای اون گوش بده، نه به موهای سشوار کشیده و لباس رنگیش. این تصمیم شروع یک جنگ تمام عیار بین جورج و کمپانی موسیقی سونی بود. جنگی که سالها طول کشید و جورج رو به انزوای عجیبی برد.
سال 1990 در حالی که جهان منتظر جورج مایکل با کت چرم و رقص‌های خاصش بود، اون آلبوم دومش با نام بدون قضاوت گوش کن رو منتشر کرد. جورج با این آلبوم یک پیام روشن به شرکت سونی و طرفدارانش داد: من دیگه اون عروسک پاپ خوشرنگ و لعاب نیستم. در یک حرکت بی سابقه اون اجازه نداد عکسش روی جلد آلبوم چاپ بشه و حتی حاضر نشد توی موزیک ویدیوهاش بازی کنه. جورج میخواست دنیا فقط به صدای اون گوش بده. توی موزیک ویدیو معروف فریدام 90 اون تمام نمادهای دوران قبلیش مثل همون کت چرمی معروف رو با آتیش کشید. جورج داشت با دست خودش تصویر سوپرستار دختر پسند رو نابود میکرد تا به آزادی برسه، آزادی واقعی. اما تو همین روزهای پرفشار که جورج با شرکت سونی در جنگ بود و از تنهایی رنج میبرد، در فستیوال راک این ریو در برزیل شرکت کرد. اونجا بود که در بین جمعیت 160,000 نفری با چشمهای مردی به اسم آنسلمو فلیپا روبرو شد. جورج بعدها گفت که آنسلمو جوری بهش خیره شده بود که تمرکزش رو از دست داد و مجبور شد از اون سمت استیج فاصله بگیره تا شعر آهنگهاش یادش نره. اونها بعد از کنسرت همدیگر رو ملاقات کردن و رابطهشون شروع شد. آنسلمو برای جورج مثل یک فرشته نجات بود. بهش شجاعت داد تا خودش باشه و از هویت واقعیش خجالت نکشه. جورج برای اولین بار طعم خوشبختی واقعی رو در زندگیش میچشید، اما این آرامش یک آرامش قبل از یک طوفان وحشتناک بود. تنها چند ماه بعد از شروع این رابطه، جورج با حقیقتی روبرو شد که اون رو تا مرز نابودی کشوند. آنسلمو به بیماری ایدز مبتلا بود. جورج مجبور بود توی استودیو آهنگ‌های شاد بخونه، اما توی خونه شاهد ذره ذره آب شدن عشق زندگیش بود، بدون اینکه بتونه به کسی بگه چه دردی رو تحمل میکنه. سال 1992 یک اتفاق تاریخی افتاد که کمتر کسی راز پشت اون رو میدونست. جورج در کنسرت بزرگداشت فردی مرکوری، خواننده گروه کوین، آهنگ کسی برای عاشق شدن رو اجرا کرد. اون شب یکی از بهترین اجراهای تاریخ موسیقی رو هم خورد. اما حقیقت این بود که جورج اون آهنگ رو برای آنسلمو میخوند که اون پایین وسط جمعیت نشسته بود و جورج میدونست اون هم مثل فردی زمان زیادی برای زندگی نداره. مایکل بعدها گفت که اون اجرا بلندترین دعای اون بود، دعایی برای نجات عشق زندگیش. اما خوشبختی جورج و آنسلمو خیلی کوتاه بود. در سال 1993 آنسلمو بر اثر عوارض بیماری ایدز درگذشت. این اتفاق جورج 30 ساله رو به عمق تاریکی برد. اون که هنوز گرایش جنسیش رو از دنیا مخفی میکرد، مجبور بود این غم کمرشکن رو کاملا تنهایی به دوش بکشه. جورج مایکل بعدها گفت که بعد از مرگ آنسلمو احساس میکردی که خلاقیتش خوش شده و حتی نمیتونه یه خط موسیقی بنویسه. در حالی که تمام دنیا جورج مایکل رو در اوج قله‌های موفقیت می‌دیدند، اما اون در سال 1992 یکی از خطرناکترین بازی‌های زندگیش رو شروع کرد و اون هم شکایت از شرکت سونی بود. جورج معتقد بود اون قرارداد بچگانه‌ای که امضا کرده بود حالا مثل یک زنجیر اون رو به بردگی کشیده. اون توی دادگاه با صراحت گفت شرکت سونی اجازه نمیده من رشد کنم و باهام مثل یک دستگاه چاپ پول برخورد میکنه. این نبرد حقوقی در حالی جریان داشت که جورج تو زندگی شخصیش با بزرگترین تراژدی عمرش یعنی مرگ آنسلمو دست و پنجه نرم می‌کرد. حالا تصور بکنید که جورج مایکل از یه طرف باید در مقابل وکلای قدرتمند شرکت سونی می‌ایستاد و از طرف دیگه توی خونه شاهد مرگ عشق زندگیش بود. سرانجام تو سال 1994 مایکل توی این دادگاه شکست خورد. اون اونقدر عصبانی بود که اعلام کرد تا وقتی زیر پرچم سونی باشم حتی یک آهنگ هم منتشر نمی کنم. این بنبست 2 سال طول کشید تا اینکه توی سال 1995 شرکت‌های ویرجین و دریم ورکس با پرداخت مبلغی حدود $40 میلیون به شرکت سونی جورج رو از اون قرارداد سنگین
آزادش کردند و جورج بلافاصله کار روی آلبوم جدیدش رو شروع کرد. اون تمام غم ناشی از مرگ آنسلمو و فشار دادگاه رو در آلبومی به نام اولدر یا پیرتر ریخت که در سال 1996 منتشر شد. آهنگ مسیح برای کودک از این آلبوم بلافاصله در صدر جدول‌ها قرار گرفت. این قطعه احساسی در واقع مرثیه‌ای برای آنسلمو بود. جورج تو این آهنگ حضور آنسلمو توی زندگیش رو به آرامش و مهربانی حضرت عیسی نسبت به کودکان تشبیه می‌کرد. اما جورج تو سال 1997 و در سن 34 سالگی، درست زمانی که داشت با آلبوم اولدر به زندگی عادی برمیگشت، مادرش لزلی رو بر اثر سرطان از دست داد. مادرش هم دوستش بود هم حامیش و این ضربه‌ای مهلک بود که بر جورج مایکل وارد شد. این مرگ جورج رو به اعماق یک تاریکی مطلق برد. اون حس می‌کرد دنیا داره یکی یکی عزیزانش رو ازش میگیره و برای فرار از این واقعیت تلخ مصرف مواد مخدرش رو بیشتر کرد. اون دیگه نمیخواست بیدار باشه تا درد تنهایی رو حس کنه. همین وضعیت آشفته و میل به خود تخریبی بود که اون رو به سمت حادثه مشهور در سال 1998 و دستگیر شدنش در لس آنجلس کشوند و راز بزرگ جورج مایکل برای همیشه آشکار شد. آوریل سال 1998 بود. جورج مایکل در اوج تنهایی و فشار روحی روانی ناشی از مرگ مادرش بود که عصرش به پارک ویل راجرز در لس آنجلس رفت، پارکی که در اون دوران پلیس حسابی زیر نظرش داشت. جورج وارد سرویس بهداشتی عمومی شد، غافل از اینکه یک پلیس مخفی به اسم مارسلو رودریگز منتظر یک سوژه بود. نقشه پلیس این بود: مأمور شروع به انجام حرکات جنسی کرد تا جورج رو تحریک کنه. جورج که فکر میکرد این فرد هم مثل خودش دنبال یک رابطه پنهانی و گذراست، فریب خورد. جورج مایکل در مقابل اون مأمور آلت تناسلیش رو بیرون آورد و درست توی همین لحظه مأمور پلیس که به هدفش رسیده بود کارتش رو نشون داد و جورج رو به جرم رفتار وقیحانه در ملأ عام بازداشت کرد. و حالا رازی که سالها پنهان بود تیتر اول اخبار دنیا شده بود و همه دنیا فهمیدن که جورج مایکل یک همجنسگراست. وقتی خبر دستگیری جورج در توالت عمومی پخش شد، رسانه‌ها با بیرحمی تمام بهش حمله کردند. اما اون به جای اینکه نابود بشه به سیم آخر زد و به جنگشون رفت. اون در یک مصاحبه تاریخی با CNN گفت: من هیچ وقت بابت گرایش جنسیم احساس گناه نکردم، اما بابت جایی که این کار رو انجام دادم متاسفم. اون توضیح داد که تمام آهنگ‌هایی که تو دوران جوانی برای زنان نوشته بود واقعی بودن، اما آثار جدیدترش مثل آلبوم اولدر بازتاب دهنده روابطش با مردان بود. جورج با شجاعت تمام پلیس لس آنجلس رو هم متهم کرد که براش تله گذاشتن و عمدن تحریکش کردن تا اون رو دستگیر کنن. جورج به جای پنهان شدن با نبوغش به این حادثه پاسخ داد. اون توی همین سال 1998 آهنگ آوتساید یا بیرون رو منتشر کرد. توی موزیک ویدیو جورج با لباس پلیس توی یک دستشویی عمومی که تبدیل به دیسکو شده بود میرقصید و دو پلیس مرد رو در حال بوسیدن نشون میداد. اون با این کار نه تنها به پلیس لس آنجلس دهنکجی کرد، بلکه یک پیام واضح به تمام دنیا داد و اون هم این بود که من دیگه از مخفیکاری خسته شدم. اما نکته جالب اینجا بود که مارسلو رودریگز، همون پلیسی که جورج رو دستگیر کرده بود، بعد از دیدن این ویدیو گفت که جورج بهش توهین کرده و ازش شکایت کرد و درخواست $10 میلیون غرامت بابت خسارت معنوی کرد. اما جورج مایکل عقب نشینی نکرد. دادگاه سالها طول کشید و در نهایت توی سال 2002 قاضی اعلام کرد که جورج حق داشته از پلیس انتقاد کنه و شکایت $10 میلیون رو کلاً رد کرد.
این پیروزی جورج رو به قهرمان کسانی تبدیل کرد که علیه قلدری پلیس لس آنجلس می‌جنگیدند. با اینکه جورج تو این نبرد پیروز شده بود، اما این جنجال‌ها باعث شده بود که اون به سمت انزوا و تنهایی بیشتری کشیده بشه. اون حالا از مخفیکاری درباره گرایش جنسیش خلاص شده بود، اما وارد یک دنیای ترسناکتری شده بود و اون هم اعتیاد شدید به مواد مخدر بود. خودش بعدها اعتراف کرد که برای فرار از اضطراب اون سالهای پرحاشیه روزانه تا 25 نخ ماریجوانا میکشید. این مسیر تاریک اون رو به سمت تصادفات وحشتناک و روزهای پایانی تلخش هدایت کرد. در سال 1999 درست یک سال بعد از اون دستگیری جنجالی، جورج آلبوم آهنگهایی از قرن گذشته رو منتشر کرد. این آلبوم با تمام کارهای قبلیش فرق داشت. جورج به جای رقص و ضرب آهنگ‌های تند سراغ سبک‌های سنگین جاز و بلوز رفت و آهنگ‌های ماندگار قدیمی رو بازخوانی کرد. اون می‌خواست به دنیا نشون بده که حالا پخته‌تر شده و صداش فراتر از یک خواننده موسیقی پاپ هستش. آخرین آلبوم جورج مایکل در سال 2004 و با نام صبر منتشر شد. جورج در این آلبوم تمام تجربه‌های تلخ و شیرین دهه‌های گذشته رو به موسیقی تبدیل کرد. از حمله به سیاست‌های جنگ طلبانه دنیا در آهنگ‌های سیاسیش تا اعترافات بسیار شخصی درباره خانواده‌اش. یکی از درخشان‌ترین قطعات این آلبوم آهنگی به نام شگفت‌انگیز بود که اون رو برای شریک زندگیش کنی گاس نوشته بود که به مدت 13 سال از سال 1996 تا 2009 کنار جورج با همدیگه موندن و سعی کرد اون رو از غرق شدن در افسردگی نجات بده. اما جورج مایکل در این دوران تصمیمی گرفت که کل جهان موسیقی رو شوکه کرد. اون اعلام کرد که آلبوم صبر آخرین آلبوم تجاری اون خواهد بود. جورج گفت که دیگه نمیخواد برای پول و فروش بیشتر موسیقی بسازه و قصد داره از این به بعد آهنگهاش رو به صورت رایگان در اینترنت منتشر کنه. اون گفت مردم باید فقط برای لذت بردن به موسیقی گوش بدن، نه برای پر کردن جیب شرکت‌های موسیقی. این حرکت آخرین سیلی محکم جورج به سیستمی بود که سالها سعی کرده بود اون رو محدود کنه. بعد از ماجرای دستگیر شدنش در توالت عمومی در لس آنجلس، جورج مایکل وارد دوران بسیار خطرناکی شد و ماریجوانا شده بود همدم اصلیش. جالب بدونید که قبل از این دوران هم اون ماریجوانا مصرف میکرد، اما در دهه 2000 اون اعتیاد وحشتناک به ماریجوانا پیدا کرده بود. اما فاجعه اصلی اینجا بود. اون به خاطر افسردگی شدید قرص‌های ضد افسردگی و آرامبخش‌های قوی هم مصرف می‌کرد. ترکیب این داروها با ماریجوانا مغز اون رو کاملا از کار مینداخت و باعث میشد به طور ناگهانی و بدون هشدار بیهوش بشه. اولین زنگ خطر جدی در سال 2006 به صدا در اومد. در فوریه 2006 و در 43 سالگی پلیس جورج رو برای اولین بار در حالی که پشت فرمون ماشینش توی مرکز لندن بیهوش شده بود پیدا کرد و بهش اخطار داد. اما این فقط شروع ماجرا بود، چون 2 ماه بعد جورج مایکل در زمان پارک کردن ماشینش با 3 ماشین برخورد کرد، توسط پلیس بازجویی شد اما اتهامی بهش وارد نشد. چند ماه بعد اون دوباره با یک مانع برخورد کرد و در نهایت در اکتبر 2006 جدی‌ترین حادثه اتفاق افتاد. اون وسط یک تقاطع شلوغ در حالی که مسیر رو بند آورده بود پشت فرمون از هوش رفت. بعد از این اتفاق بود که جورج به مدت 2 سال از رانندگی کردن محروم شد و مجبور شد 100 ساعت خدمات اجتماعی انجام بده. اما جنجالی ترین اتفاق در سال 2010 رخ داد. در این سال جورج در لندن با ماشین رنج روور خودش مستقیم رفت توی ویترین یک عکاسی به نام اسنپی اسنپس. این بار قاضی دادگاه که دیگه از تکرار این حوادث به سطوح اومده بود یک حکم بسیار سنگین صادر کرد. جورج مایکل نه تنها به 8 هفته زندان محکوم شد بلکه 5 سال هم از رانندگی محروم شد.
اون بعد از گذروندن 4 هفته در زندان به دلیل خوشرفتاری آزاد شد. در سال 2011 جورج با فادی فواز، آرایشگر و عکاس لبنانی استرالیایی وارد رابطه شد و اونها تا زمان مرگ جورج در کنار همدیگه بودن. اما تو سال 2013 یک اتفاق عجیبتر افتاد. جورج مایکل در حالی که رانندگی نمی‌کرد و در قسمت مسافر نشسته بود، ناگهان از ماشین به بیرون پرتاب شد. روایت‌های متفاوتی وجود داره. بعضیا گفتن سعی داشته در ماشین رو ببنده که به خاطر سرعت زیاد تعادلش رو از دست داده و به بیرون پرت شده. بعضیا هم گفتن این کار عمدی بوده، اما نزدیکانش این موضوع رو رد کردن و گفتن فقط یه حادثه ناشی از بدشانسی بوده. مایکل با هلیکوپتر به بیمارستان منتقل شد و به خاطر جراحات شدید سر مدتی از انظار عمومی دور بود. این اتفاقات جورج رو به مردی منزوی تبدیل کرد، کسی که دیگه توانایی حضور در دنیای موسیقی رو نداشت و در تنهایی و در خونه مجللش آرام آرام به سمت آخرین کریسمس زندگیش حرکت میکرد. مردی که با آهنگ آخرین کریسمس دهه‌ها شادی رو به خونه‌های مردم آورده بود، توی نخستین ساعات روز کریسمس سال 2016 در سن 53 سالگی برای همیشه خاموش شد. بدن بیجان اون رو شریک زندگیش فادی فواز تو خونه مجللش در آکسفوردشایر پیدا کرد. پزشکی قانونی علت مرگ رو نارسایی قلبی و کبد چرب اعلام کرد. بدنی که دیگه تحمل اون همه فشار، دارو و تنهایی رو نداشت. جورج مایکل در بخش خصوصی قبرستان هایگیت لندن در کنار مادرش دفن شد. اما عجیب‌ترین نکته اینجا بود که تا 5 سال محل دفن اون نه نشونی داشت نه سنگ قبری و فقط یه چمن ساده بود. دلیلش همین بود که خانواده‌اش نمیخواستن آرامگاه اون تبدیل به یک مکان توریستی بشه و تا سالها سعی کردن محل دفن اون رو مخفی کنن. اما تراژدی خانواده اینجا تموم نشد. دقیقاً 3 سال بعد از مرگ جورج مایکل در روز کریسمس سال 2009 خواهرش ملانی هم از دنیا رفت و در کنار اونها آرام گرفت. سرانجام در 5مین سالگرد درگذشت جورج مایکل یک سنگ قبر ساده و شکیل از جنس مرمر بر مزار اون نصب شد. روی این سنگ به جای نام هنری نام واقعیش حک شد، یعنی جورجیوس کریاکوس پنیاتو. سنگی که نشون میداد اون حالا در کنار مادر و خواهرش به همون آرامشی که سالها دنبالش بود رسید. اما راز واقعی جورج مایکل بعد از مرگش فاش شد. به محض اینکه خبر درگذشت این خواننده رسانه‌ای شد، آدم‌های معمولی زیادی بودن که با خبرگزاری‌ها تماس می‌گرفتن و رازهایی رو می‌گفتن که دنیا رو شوکه کرده بود. بعد از مرگ جورج مایکل مشخص شد که این هنرمند نابغه دهه‌ها به صورت کاملا مخفیانه مبالغ زیادی رو به افراد نیازمند بخشیده بود. اون به شرطی کمک میکرد که هیچ کس از اون نامی نبره. حالا تمام دنیا فهمیدن که جورج همون کسی بود که وقتی در یک برنامه تلویزیونی شنید زنی برای درمان ناباروری پولی نداره، فردا صبح مخفیانه 15,000 پوند به حساب اون واریز کرد. اون همون ستاره‌ای بود که وقتی در یک کافه متوجه شد زنی به خاطر بدهی گریه میکنه، موقع رفتن چک 25,000 پوندی به پیش خدمت داد تا اون رو به اون زن بده. جورج مایکل میلیون‌ها پوند به سازمان‌های حمایت از کودکان و بیماران ایدز کمک کرد، بدون اینکه حتی بخواد یک بار هم از اونها برای تبلیغ نام خودش استفاده کنه. جورج مایکل در حالی از دنیا رفت که ثروتش به بیش از 100 میلیون پوند میرسید. اما میراث واقعی جورج نه این پولها بود و نه اون 120 میلیون آلبومی که فروخت. میراث واقعی جورج مایکل قلبی بود که پشت اون نقاب‌های سنگی، کت‌های چرمی و جنجال‌های رسانه‌ای پنهان شده بود. اون تمام عمرش دوید تا به موفقیت مایکل جکسون و مادونا برسه، اما در نهایت در قلب مردم جایگاهی بزرگ پیدا کرد. مردی که در روز کریسمس تنها موند، اما با رفتنش به میلیون‌ها نفر یاد داد که انسان بودن یعنی در سکوت مهربان بودن.
شاید جورج مایکل در آخرین کریسمس زندگیش تنها بود، اما هر بار که صدای موسیقی اون در کوچه و خیابون شنیده میشه، جورج مایکل دوباره متولد میشه. امیدوارم که این ویدیو براتون الهام بخش بوده باشه. عشق بهتون. خدا نگهدار.